سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمت شما. تو این ویدیو میخوایم در مورد GUI یا همون گرافیک یوزر اینترفیس محیط GNS3 صحبت کنیم و یه مقدار با این محیط و ویژگی ها و امکانات اون آشنا بشیم. خیلی ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین اونو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. ما توی ویدیو قبلیمون اومدیم ماشین مجازی GNS3 رو داخل VMware Workstation ایمپورتش کردیم و خود نرم افزار GNS3 رو هم نصبش کردیم که الان هر دو اینها ران هستن. من اگه الان برم داخل این محیط کنسول نرم افزار GNS3 رو نگاه کنم، ماشین مجازیش رو نگاه کنم، از طریق کنسول بهش وصل هستیم. اینجا این محیط وب داره که خودش گفته وب UI، آی پیش هم این هستش. اما محیط وب GNS3 هنوز به اون بلوغی که باید برسه، مدل اون چیزی که توی EVE-NG وجود داره نرسیده. پس اون محیطی که ما ترجیح میدیم الان ازش استفاده کنیم برای استفاده از GNS3 همین محیط گرافیکی خود نرم افزارش هستش. من اینجا یه پروژه جدید ایجاد میکنم. اگه این بغل هم ببینین الان نوشته که GNS3 VM من ران هستش، چراغش هم اینجا سبز هستش. یه پروژه جدید ایجاد میکنم، اسمش رو مثلا میذارم GUI تست. روی اوکی کلیک میکنم. ما میخوایم با یه سری از ویژگی های این محیط و امکاناتش آشنا بشیم. اول از همه این قسمت سمت چپی که برای من وجود داره، اگه نگاه کنین یه قسمت داره روترها رو به من نشون میده. اگه من روتری اضافه کرده باشم اینجا به من نشون میده. اگر شما براتون اینجا روتری نشون نمیده نگران نباشین، پیش‌فرضش هم همون هست چون روتری وجود نداره. اگه ویدیوهای این پلیلیست رو دنبال کنین میبینین که تو اونها آموزش میدیم که چطوری این روتر سیسکو رو اضافه کنیم، روتر میکروتیک رو اضافه کنیم. در ادامه میبینین تو این قسمت میاد سویچ ها و وسایلی که مشابه سویچ ها هستن رو به ما نشون میده. مثلا اگه شما یه اینترنت هاب داشته باشین و یا یه سویچ پیش‌فرضی که خودش داره. فقط تنها دیوایسی که ممکنه شما نداشته باشین این سیسکویی که اینجا هستش. میبینین یه سویچ سیسکو هستش که ما اینو بعداً اضافه کردیم که تو ویدیوهای بعدی پلیلیست میتونین ببینین. و این قسمت هم میاد ان دیوایس ها رو نشون میده که همه این ان دیوایس هایی که اینجا میبینیم به صورت پیش‌فرض وجود داره. مثلا یکی از اینها یه ویرچوال پی سی هست، یه نت اینجا دارین که این برای دسترسی به اینترنت استفاده میشه و یه کلاود که هم برای دسترسی به اینترنت از این میشه استفاده کرد و هم برای متصل کردن دیوایس هایی که اینجا دارین به هاست خودتون میشه ازش استفاده کرد. این قسمت هم اگه کلیک کنین همه دیوایس ها رو میاد یک جا بهتون نشون میده. یه قسمت ما جا انداختیم. این قسمت هم اگه نگاه کنین نوشته سکیوریتی دیوایسز. اگر شما فایروال، IPS، IDS و دیوایس هایی که برای سکیوریتی استفاده میشه اضافه کنین میان داخل این کاتگوری قرار میگیره. و این آخرین گزینه هم که اینجا وجود داره برای ایجاد کردن لینک بین دیوایس های مختلف هستش. بیایم با هم دیگه یه توپولوژی خیلی ساده رو ایجاد کنیم. من میام چیکار میکنم؟ میام روی این قسمت آل دیوایسز کلیک میکنم چون میخوام همه دیوایس هامو داشته باشم. گفتم برای شما ممکنه بعضی از این دیوایس ها نباشه که بعداً حالا طریقه اضافه کردنشو یاد میگیرید. من میام از همون دیوایس های پیش‌فرض که شما هم احتمالاً همین الان دارین استفاده میکنم. میام یه هاب اترنت قرار میدم اینجا. از من میپرسه اینو میخوای داخل کامپیوتر خودت همین دسکتاپ یا به عبارت هاستت باشه یا داخل VM GNS3 باشه؟ میگم داخل VM GNS3 باشه. اینو اضافه میکنم. یه سویچ برای من اضافه کردش اینجا و بعد میام چند تا ویرچوال پی سی اضافه میکنم. ویرچوال پی سی ها رو میذارم داخل GNS3 VM. یه دونه دیگه هم اضافه میکنم. این رو هم میذارم داخل همون GNS3 VM. اگه نگاه کنین خودش به صورت هوشمندانه وقتی اینو اضافه کرد پی سی 1 بود، پی سی بعدی رو رفت گذاشت پی سی 2. این اسم هایی که براشون در نظر گرفته رو شما میتونین عوض کنین. من میتونم اینجا راست کلیک کنم تو این قسمتی که وجود داره نوشته چنج هاست نیم. من میتونم اسمش رو عوض کنم. مثلا به جای سویچ 1 من میخوام متن کمتری داشته باشه، بنویسم S1. این پی سی ها به نظرم اسمش اوکی هست. میتونم اسماشو حفظ کنم بذارم همین بمونه. حالا ممکنه بخوایم آیکون های اینها رو عوض کنیم. مثلا بگیم این آیکون های کلاسیک هستن، قدیمی هستن، من میخوام اینها رو عوض کنم. من میتونم اینجا راست کلیک کنم. یه گزینه وجود داره به اسم چنج سیمبل. من میتونم روی این کلیک کنم. یه مقدار زمان میبره تا اینها رو لود کنه، یه چند ثانیه‌ای صبر میکنیم. آیکون هایی که الان وجود داره آیکون های کلاسیک هستن که ما اینجا داریم لیستشون رو میبینیم. اگه من بخوام از آیکون های مدرن تری استفاده کنم میتونم از این لیست استفاده کنم. چند تا لیست داره، رنگ های مختلف. یه سریاشون آیکون ها رو به شکل دایره دارن، یه سریاشون به صورت چارگوش هستن، مربع شکل هستن. حالا با توجه به سلیقتون میتونید اینا رو عوض کنید.
اگر هم اون دیوایسی که شما میخواین آیکونش اینجا نیستش، میتونین این گزینه یوز کاستوم سیمبل رو استفاده کنین و برین اون فایلش رو اگر از اینترنت دانلود کردین و یا هر جای دیگه دارین اضافه کنین. فرض کنیم ما میخوایم اینجا برای سویچمون بیایم از آیکون‌های آبی رنگ استفاده کنیم و 4 گوش هم میخوایم باشه. حالا اینجا باید دنبال سویچ بگردم، به صورت الفبایی هم سورت شدن اینها، پس من باید برم سراغ S که میشه این طرفا. این آیکون سویچ هستش که آیکون جدیدتری است. اینجا من میام روی اوکی کلیک میکنم، این آیکون برای من عوض شدش. برای پی سی هام هم اگر بخوام میتونم همین کار رو انجام بدم، آیکون های مدرن تری استفاده کنم. حالا این شد از تغییر دادن آیکون ها. اگر بخوام ارتباط بین اینها رو برقرار کنم، من کافی برم روی این گزینه لینک اینجا کلیک کنم، پوینتر موس من شکلش تغییر میکنه، به شکل یک به علاوه در میاد. من اگه روی این گزینه کلیک کنم، روی مثلا پی سی 1 کلیک کردم، میاد لیست اینترفیس هاشو به من نشون میده. چون یه اترنت بیشتر نداره، من همون رو انتخاب میکنم. این الان میتونم اون طرف دیگه‌اش رو یه دیوایس دیگه وصل کنم. اون طرف دیگه‌اش رو میارم روی این سویچه، روش کلیک میکنم، لیست اترنت های این سویچ رو به من نشون میده. مثلا من میگم میخوام اینو به اتر 1 وصل کنم. حالا مشابه همین کار رو برای پی سی 2 هم میتونیم انجام بدیم. این دفعه از سمت سویچ شروع میکنم، روی این کلیک میکنم، میگم اتر 2 رو میخوام به اترنت 0 پی سی 2 وصل کنم. اگر هم بخوام از شر این علامت به علاوه خلاص بشم و دوباره پوینترم به همون حالت قبلی برگرده، 2 تا راه دارم. یا میتونم برم دوباره اینجا کلیک کنم، یا اینکه وقتی تو همون حالت هستم کلیک سمت راست موس رو فشار بدم و پوینترم برمیگرده به همون حالت معمولی خودش. پس من الان دیوایسامو کانکت کردم به سویچم. این دیوایس اگه نگاه کنین داره نشون میده که یه طرفش سبزه، یه طرفش قرمزه. این سویچ من چون یه سویچ خیلی ساده ای هستش که خود محیط GNS3 فراهم کرده، احتیاج به خاموش روشن کردن نداره. اما مثلا شما بعداً اگه سویچ های مثل سویچ سیسکو که ما اینجا اضافه کردیم اضافه کنین، اون سویچ رو میتونین خاموش کنین یا روشن کنین. این یه دیوایسی که همیشه آنه، این سویچی که پیش‌فرض خودش داره، برای همین این سمتش سبز داره نشون میده. اما این پی سی ها، ویرچوال پی سی ها رو شما میتونین آن و آفشون کنین یا اصطلاحاً استارت و استاپشون کنین. من چند تا راه دارم. اگه بخوام همه دیوایس هامو استارت کنم، میتونم برم اینجا کلیک کنم، بگم که آقا همه نودها رو استارتشون کن. اگه بخوام یه دیوایس رو استارت کنم، میتونم برم رو خود همون دیوایس راست کلیک کنم، گزینه استارت رو انتخاب کنم. این دیوایس برای من استارت شد. این قسمت اگه نگاه کنید سبز شد. برای این دیوایس هم من میتونم برم همین کار رو انجام بدم تا این دیوایس من هم استارت بشه. بعد از اینکه من این دیوایس ها رو اضافه کردم، اگر ببینین این قسمت توپولوژی سامری برای من اومد این دیوایس ها رو لیست کرد. کنار هر کدومش فلش داره. من اگه کلیک کنم این قسمت رو یکم ببرمش این طرفتر، به من نشون میده که مثلا پی سی 1 اترنت 0ش وصل شده به اترنت 1 سویچ 1. من اگه روی این گزینه دابل کلیک کنم، اومد این لینک رو برای من هایلایت کرد که بگه منظور از این لینک چی هستش. مثلا اینجا برای پی سی 2 من اگه روی این دابل کلیک کنم، میاد میگه منظور اون لینک هستش. پس این اطلاعات اتصال رو هم اینجا نشون میده. برای سویچ اگه نگاه کنین گفته اتر 1ش به پی سی 1 وصله، اتر 2ش هم به پی سی 2 وصله. اینجا هم اگه من کلیک کنم، میاد اونجا برای من این لینک ها رو مشخص میکنه. تو این قسمت پایین هم اگه نگاه کنین داره سی پی یوزیج و رم یوزیج ویرچوال ماشین GNS3 رو نشون میده و این هم لیست دیوایس هایی که داخلش ما اضافه کردیم و اینجا داره بهمون نشون میده. یه نکته دیگه که اینجا وجود داره، اگه نگاه کنین جلوی این پی سی 1 و پی سی 2 تو این ستون کنسول نوشته که شما میتونین تلنت کنین به این آی پی ادرس. این آی پی ادرس آدرس چیه؟ اگه ما دوباره بریم اینجا نگاه کنیم، می‌بینیم آدرس همون GNS3 VM ما هستش. گفته میتونین به این تلنت کنین روی این شماره پورت. مثلا برای پی سی 1 5001، برای پی سی 2 5003 هستش. پس من از روی هاستم میتونم به اینها وصل بشم. یعنی با هر نرم افزار تلنتی من میتونم به اینها وصل بشم، به شرطی که از این شماره پورت استفاده کنیم. مثلا من روی ویندوز اگه برم کامن پرامپت رو باز کنم، اینجا یه مقدار زوم میکنم که این بزرگتر بشه، راحت‌تر بتونه دیده بشه. می‌نویسم مثلا تلنت، آی پیش بود 192.168 192.168 227 128، شماره پورت گفته 5001. من به این که تلنت بزنم به پی سی 1 وصل شدم. من الان میتونم برم رو پی سی 1
IP ادرس به عنوان مثال ست کنم. مثلا بگم IP 192.168.10.11/24 با گتوی هم فعلا نمیخوام چون روتری ندارم تو نتورکم. اینتر میزنم، چک میکنه برای دوپلیکیت IP. الان این کامندی که ما اینجا تایپ کردیم خیلی مهم نیست که چجوری داریم روی این IP ست میکنیم. خودش اینجا توضیح داده که شما اگه علامت سوال رو تایپ کنین میتونین هلپ بگیرین. من اگه علامت سوال رو تایپ کنم اینجا میاد به من میگه کامنت هایی که وجود داره چه چیزهایی هستش. مثلا یکی از اونها IP بودش که ما استفاده کردیم. مثلا من اگه بخوام در مورد IP بیشتر بدونم IP رو تایپ میکنم، علامت سوال میزنم، میاد در مورد IP توضیح میده که شما چجوری میتونین IP ادرس ست کنین و اینجور موارد. مثلا گفته IP ادرس میتونین ماسکش رو مشخص کنین، گتویش رو مشخص کنین، همه اینها رو اینجا به ما توضیح داده. فعلا من هدف این بود بگم که چجوری میتونیم به این وصل بشیم. یه مورد دیگه هم که وجود داره به صورت پیش‌فرض اگر شما روی این دیوایس دابل کلیک کنین میتونین بهش وصل بشین. مثلا من اگه الان برم روی این PC یک دابل کلیک کنم اینجا، برای من یه نرم افزاری باز میشه که من مشابه همون چیزی که اونجا دیدین به این دیوایس وصل شدم. برای من نرم افزاری که وصل شد موبایل اکسترن بود. نرم افزاری که من رفتم مشخص کردم این نرم افزار رو نصب داشتم و گفتم از این نرم افزار استفاده کنه. اما نرم افزارهای مختلفی میشه برای این کار استفاده کرد. حالا چطوری میشه مشخص کرد که از چه نرم افزاری برای این کار استفاده کنه؟ کافی شما برین داخل GNS3 تو این قسمت ادیت، تو این قسمت پریفرنسز، تو همین قسمت جنرال برین داخل تب کنسول اپلیکیشن. اینجا میاد نرم افزاری که ازش دارین استفاده میکنین و نشون میده. من اگه رو گزینه ادیت کلیک کنم آپشن های مختلف رو میاره. مثلا من میتونم از موبایل اکسترن استفاده کنم، از پوتی استفاده کنم، سکیور CRT. اینها همه نرم افزارهایی هستش که به شما امکان استفاده از تلنت و SSH و محیط کنسول رو میتونیم بگیم میده. مثلا من میتونم تلنت داشته باشم و یه سری نرم افزارهای دیگه. مثلا من چون موبایل اکسترن رو نصب داشتم اومدم اینو انتخاب کردم، خودش اومده پس اینو به من گفته. فقط موردی که وجود داره برای من اینطوری بود که این پسی که موبایل اکسترن من نصب کرده بودم روی ویندوزم با چیزی که اینجا نوشته بود فرق میکرد. برای همین وقتی من دابل کلیک میکردم رو دیوایس ها درست باز نمیشدن. من رفتم پس درستش رو پیدا کردم. کاری نداره، شما باید برین تو اون مسیری که نصب کردین نرم افزار اون رو پیدا کنین، بیاین اون مسیر رو به صورت درست اینجا مشخصش کنین. پارامترهای دیگه‌ش هم کاری نداریم، میذاریم همون پارامترهای پیش‌فرض باشه. من اینو کنسل میکنم، اینو هم کنسل میکنم، سیو نمیکنم چیزی. پس اینطوری من میتونم به دیوایس هام وصل بشم. مثلا به این PC2 من اگه دابل کلیک کنم الان رفت یه تب دیگه تو این موبایل اکسترن باز کرد. این برای PC1 بود، اینجا برای PC2 هست که من میتونم تنظیماتمو اینجا انجام بدم. بریم سراغ گزینه‌هایی که این بالا داریم، ببینیم این گزینه‌ها برای ما چیکار میکنن. این قسمت رو هم من میبندم که مقدار صفحه من خلوت‌تر بشه. این گزینه‌های بالا بعضیشون مشخصه، اگه موس هم روش نگه دارین توضیحات میده. میتونین یه پروژکت جدید ایجاد کنین. این قسمت دیگه میتونین یه پروژه رو باز کنین. اگه شما بخواید اطلاعات این پورت ها رو داشته باشین، ببینید مثلا این PC به پورت چند سوئیچ وصل هستش، گفتیم یه جایی که میتونستین برین این قسمت بود. اینجا نشون میداد که این PC به پورت اترنت یک سوئیچ وصل هستش. یا برای بقیه دیوایس هم همینطوری این اطلاعات رو داشت نشون میداد. اگر بخواید اینها رو شکل داشته باشین کافیه رو این گزینه اینجا کلیک کنین. این میاد این اطلاعات رو به شما نشون میده. میتونین اینها رو حتی جابجا هم بکنین تو شکلتون بخواید مرتب تر باشه. اینها رو میتونین جابجا کنین و داشته باشینشون. اگر هم بخواید حذفشون کنین کافیه دوباره روی این گزینه کلیک کنین، اینها میرن و شکلتون خلوت‌تر میشه. و اگه دوباره هم کلیک کنین اون جابجایی‌هایی که اعمال کرده بودین باز هم میمونه و این خوبه. من اینها رو الان حذف می‌کنم که خلوت‌تر بشه شکلم. اگر بخوام به همه دیوایس هام کنسول بزنم کافیه روی این کلیک کنم و خودش به تک تک دیوایس هایی که اینجا وجود داره کنسول میزنه. اگه شما مثلا 10 تا دیوایس هم داشته باشین میره به همشون کنسول میزنه. اگه بخوام همه رو استارت کنم اینجا میتونم کلیک کنم. اگه بخوام همه رو ساسپند کنم میتونم اینجا کلیک کنم و اگه بخوام همه رو استاپ کنم میتونم اینجا کلیک کنم. این گزینه هم میاد همه دیوایس ها رو برای من ریلود میکنه. بریم سراغ این گزینه ها. اگر من بخوام یه متنی اضافه کنم توی شبکه هم میتونم از این گزینه استفاده کنم. این میتونه خیلی مفید باشه، مخصوصا موقعی که شما دارین یه توپولوژی بزرگی ایجاد میکنین و میخواین بدونین که هر قسمت چه آی پی ادرسی داشت ممکنه فراموش کنین. میتونین اون داکیومنتیشنتون داخل همین توپولوژی داشته باشین. لازم نباشه یه نوتی روی کاغذ داشته باشین، میتونین همه اونها رو اینجا اضافه کنین.
مثلا من میام اینجا کلیک میکنم، اگه نگاه کنین شکل پوینتر من عوض شد. اینجا کلیک میکنم، برای من یه تکست باکسی باز میشه، میتونم تایپ کنم. مثلا بگم که این رنج آی پی که من اینجا ست کردم 192.168.10/24 هستش. حالا من اینو میتونم بگم جابجاش کنم، میتونم روش راست کلیک کنم، برم تو این قسمت تکست ادیت. اینجا میتونم برم فونتش رو عوض کنم، مثلا میگم فونتش میخوام 14 باشه، نوع فونتش چی باشه. میتونم برم رنگ فونت رو هم عوض کنم، مثلا میگم رنگ فونت میخوام این رنگ باشه و وقتی که اپلایش میکنم تغییراتی که انجام داده بودم اعمال میشه. گزینه دیگه که اینجا وجود داره اینه که شما میتونین یه شکل رو بیارین داخل این محیط و استفاده کنین. مثلا هر شکلی رو شما میتونین تو توپولوژیتون اضافه کنین تا بتونین توپولوژی بهتری داشته باشین. گزینه‌های کاربردی دیگه اینه که شما میتونین یه سری شکل‌ها رو رسم کنین. مثلا اینجا شما میتونین یه شکل چهارگوش رسم کنین. من اگه اینجا کلیک کنم یه شکل چهارگوش به من میده که من میتونم اینو اندازه‌شو عوض کنم. مثلا من میام اینو اینجا میذارم، اندازه‌شو عوض میکنم. اگه نگاه کنین این الان اومده همه روی شکل منو پوشش داده. من میتونم اینجا کلیک کنم بگم lower one layer، این میره پایین، یه لایه پایینتر قرار میگیره و شکل من روی اون هستش. میتونم این رو براش استایلش هم عوض کنم. مثلا برم تو این قسمت استایل راست کلیک کردم، رفتم قسمت استایل، بگم فیل کالرش مثلا سفید نباشه، مثلا با یه کالری پر بشه. عنوان مثال بگم داخلش مثلا آبی باشه، اینو اوکی کنم. یا مثلا بوردرش این خط دورش چه رنگی باشه، ضخامتش چقدر باشه. الان اینو که اپلای کنم اون کالر آبی که من ست کرده بودم اعمال شد. اینطوری شما میتونین توپولوژی‌های قشنگتری داشته باشین. میتونم مثلا من دایره یا بیزی بکشم، خط بکشم. اگر بخوام روی این توپولوژی صحبت کنم و نخوام امکان جابجایی داشته باشه، مثلا اگه نگاه کنم الان اینو میتونم جابجا کنم، میتونم اینو لاکش کنم. وقتی این لاک شده باشه دیگه روی این توپولوژی من هر چقدر با ماوس روش کلیک میکنم نمیتونم چیزی رو جابجا کنم مگر اینکه این لاک رو بردارم. این هم که مشخص هستش، میتونین زوم این و زوم اوت کنین. و گزینه آخری هم اینه که شما میتونین یه عکس بگیرین از این توپولوژیتون. روی این گزینه اگه موس نگه دارم نوشته تیک اسکرین شات، روی اینکه کلیک کنم میگه عکستون میتونی سیو کنی. به عنوان مثلا من میتونم یه مسیر رو انتخاب کنم، اسمشو بذارم T1 توپولوژی 1 مثلا، بگم اینو برای من سیوش کنه. حالا اگه من برم تو همون مسیر یه عکس دارم که همین توپولوژی هست به من نشون میده. من رفتم داخل همون پوشه، این فایل رو اگه باز کنم اینجا میبینین که اون توپولوژی رو به صورت یه عکس با پسوند PNG برای من ذخیره کرده. پسوندش PNG هستش. پس این هم شد از این گزینه تیک اسکرین شات. گزینه که در موردش صحبت نکردیم این گزینه منیج اسنپ شات هستش. من اگه رفته باشم پیکربندی روی این تجهیزاتم انجام داده باشم، مثلا روی این سویچ یا روی این PC ها، میتونم از این یه اسنپ شات بگیرم. نگاه کنید، من اگه الان میخوام یه اسنپ شات بگیرم، روی این کلیک کردم، این پنجره باز شد، میگم کرییت، میگه یه اسم براش بذار، مثلا میگم اسم 1، میگم اوکی. به من یه خطا داد، نوشت project must be stopped in order to export it. من میگم باشه، کلوز کردم اینو، اینجام کلیک کردم، میگم آقا همه نودها رو استاپ میکنم. فقط خاطرتون باشه تو بعضی از نودها شما باید کانفیگ ها رو قبل از اینکه خاموش کنین اون دیوایس رو سیو کنین. یعنی کانفیگ رو سیو میکنین تا اون کانفیگ ذخیره شده باشه و بعد دیوایس رو خاموش کنین تا دفعه بعد که دیوایس رو روشن میکنین اون کانفیگ های قبلیتون وجود داشته باشه. من روی یس کلیک میکنم. حالا اگه برم اینجا بگم که برای من یه اسنپ شات بگیره، اسمشو بذارم همون اسوان، رو اوکی کلیک کنم، برای من یه اسنپ شات گرفت در این تاریخ که این اسنپ شات شامل همه تنظیماتی که من انجام دادم، حالا چه پیکربندی ها چه کارهایی که اومدم داخل خود محیط GNS3 انجام دادم. مثلا اومدم گرفتم این قسمت آبی رنگ کردم، همه اینها رو شامل میشه. حالا فرض کنین شما میان یه تغییراتی روی این توپولوژی انجام میدین، چه ظاهرش چه پیکربندیاش، اما از این تغییرات راضی نیستین و میخوایم برگردیم به اون حالت قبلی، اون تغییراتتون تغییرات خوبی نبوده. میتونین اون قسمت اینجا کلیک کنین، این پنجره باز میشه، بگین اینو برای من ریستورش کن. یه هشداری میده، میگه اون تغییراتی که دادین از بین میره، میخواین واقعا انجام بدین این کارو انجام بدین؟ میگم آره. و کل شبکه منو برمیگردونه به همون حالت قبلی، به اون زمانی که اسنپ شات رو گرفته بودم. حالا من میتونم دوباره دیوایس هامو استارت کنم همشونو تا اینها سبز بشه و بتونم کارهامو انجام بدم. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردید.